خوری غصه دنیا قدح نوش. که این شیوه اگر چند گناه است ثواب است. همت بفشان دامن از آمیزش احباب، هم صحبت بیرنج در این عهد کتاب است. اولا سلام و درود خود را به استادان دانشجویان میرسانم. دانشجوی کورس یکم فاکولته فیلولوژی روز عبدالرحیم زاده حبیبه هستم. امروز از روی نامینات ادبیات کلاسیک اشتراک میکنم. غزل از سیدای نصفی. زیرشک کلبه من کعبه و بتخانه می سوزد. زیرشک کلبه من کعبه و بتخانه می سوزد. تو در یک خانه آتش می زنی 100 خانه می سوزد. تو می با غیر می نوشی و می گردم کبابت من. تو شمع انجمن می گردی و پروانه می سوزد. به جسم و جان من ای برق بی پروا مروت کن. تو بر کاه من آتش می زنی 1 دانه می سوزد. تو را امروز همچون موی آتش دیده می بینم. کدام آشفته بر از ابو عبدالله رودکی. بیار آن می که پنداری روان یاقوت نابستی. و یا چون برکشیده تیغ پیش آفتاب استی. به پاکی گوی اندر جام به خدا اگر بمیرم که دل از تو بر نگیرم. بیروی طبیبم از سر که دوا نمی پذیرم. همه عمر با حریفان بنشسته خوبان. تو بخواستی و نقشت بنشست در ضمیرم. مده ای حکیم پندم که به کار در نبندم. که ز خویشتن گزیر است و ز دوست ناگزیرم. نه نشاط دوست دل می رود ز دستم صاحب دلان خدا را. دردا که راز پنهان خواهد شد آشکارا. کشتی نشستگانیم ای باد شرطه برخیز. باشد که باز بینیم دیدار آشنا را. 10 روزه مهر گردون افسانه است و افسون. نیکی به جای یاران فرصت شمار یارا. حبیبه کشتی نشستگانی در کشتی نشستن. کشتی نشستگان مقصد که همین شاعر این رو در نظر داشته است. چی؟ حضرت نو از کمال خجندی. یار گفت از غیر ما پوش و نظر. گفتم به چشم. وانگه دزدیده بر ما می نگر. گفتم به چشم. گفت اگر یا بی نشانی پای ما بر خاک راه. برفشان آنجا به دامنها گوهر. گفتم به چشم. گفت اگر سر یار گفت از غیر ما خوش و نظر. گفتم به چشم. وانگه دزدیده بر ما می نگر. گفتم به چشم. اغیار اینتاناسیا میگن، ایست میگن. اینجا با صنعت صبور جواب است در این شعر، در این غزل.
من تا جمهوری رفتگی هستم. 2 سال پیش در همین سال گذشته در این آزمون اشتراک کرده جای افتخاری گرفته بودم. ادبیات نثری 1001 شب، نثر روایتی 1001 شب جلد دوم خواندم. باز نثر روایتی 1001 شب خواندم. رساله دلکشا در روی خط هستند کتاب ها. باز از نو گلستان، قابوسنامه، فتوتنامه فریدالدین عطار نظمی خواندم. هم از حسین واعظی کاشفی نه از فریدالدین عطار. فتوتنامه فریدالدین عطار کتابی می باشد که در آن جوانمردی، مروت، تمام خصلت‌های بهترین انسانی را در بر می‌گیرد. از 72 شرط عبارت است که شاعر در یک جای چنین می‌گوید که 72 شد شرط فتوت، یکی از آن شرط‌ها باشد مروت کن تو با اهل زمانه که تا نامت بماند جاویدانه. مروت نیکی کردن.